بیایم با هم نان کریسمسی مانکی درست کنیم. ابتدا مواد خشکمون رو با هم مخلوط میکنیم. خمیرمایه داریم، نمک، نشاسته ذرت، شکر و وانیل. دو عدد تخم مرغ داریم، اضافه کنیم. شیر رو اضافه میکنیم. بین تر و خشک خمیر روغن اضافه میکنیم و اگه نیاز داشت ما بقیه شیر رو اضافه میکنیم. بعد از اینکه خمیر آماده شد چونه میکنیم. داخل ظرف قرار میدیم تا حجمش 2 برابر بشه. آموزش درست کردن کارامل. برای درست کردن کارامل تا شکر رو میریزیم. هم نمیزنیم تا کاملا لایه زیرش که آب شد لایه بعدی رو میریزیم. وقتی که اینجوری آب شد لایه بعدی رو میریزیم روش. بعد از اینکه شکر اینجوری آب شد لایه بعدی شکر رو میریزیم تا لایه آب بشه. در نهایت شکر آب شده به این صورت در میاد. بعد شیر رو اضافه میکنیم. اول سفت میشه. و بعد خامه گرم اضافه میکنیم. کره همدمای محیط رو به موادمون اضافه میکنیم. چه بویی! یکم وانیل اضافه میکنیم. و خاموش میکنیم. یکم نمک اضافه میکنیم. اینجوری شیرینی زیادش اذیت نمیکنه. بعد از اینکه کاملا با کره آغشته کردیم آرد پاشو میکنیم تا نانمون راحت تر خارج بشه. خمیرمون 2 برابر شده و کاملا حجم گرفته. ما اینجا نیاز داریم به کره، پودر دارچین و شکر، کارامل و گردو. این دوتا رو با هم مخلوط میکنیم.
خمیر رو باز میکنیم. بعد از اینکه خمیر رو باز کردیم به تیکه‌های کوچک تقسیمش میکنیم. مهم نیست اندازه‌اش چقدر باشه، فقط کوچک باشه. مساوی بودن برامون مهم نیست. مقدار کارامل رو داخل ظرف می‌ریزیم. هر قسمت رو به دایره‌های کوچک تبدیلش می‌کنیم، اینجور کره می‌زنیم و داخل شکر رو می‌چینیم تا کاملا پر شه. از گرده برای لایه میانی استفاده کنید. یه مقدارم کارامل بینش می‌ریزیم. به مدت 25 دقیقه در دمای 190 درجه سانتیگراد پختش را انجام بدید. با گردو و کارامل دوباره روی سطح رو تزیین کنید. نوش جان.